در اردیبهشت ماه سال 97 ذوالنوری رئیس فعلی کمیسیون امنیت رژیم ملاها در مجلس حکومتی که آن موقع عضوی از این کمیسیون بود به همراه شماری از همفکرانش در صحن علنی به جایگاه ناطقان رفته و پشت تریبون پرچم ایالات متحده را آتش زدند. ذوالنوری یکی از افرادی است که به واسطه نفوذش در دستگاه‌های امنیتی آشکارا علیه حسن روحانی و دولت وی موضع می‌گیرد و بارها در مورد خروج جمهوری اسلامی از NPT و استیضاح حسن روحانی به خاطر بی‌عرضگی امضا جمع کرده، اما هیچ کدام تاکنون به نتیجه نرسیده. با این حال تلاش‌های او و همفکرانش برای نپیوستن رژیم ایران به FATF و عدم تصویب کنوانسیون‌های CFT و پالرمو نتیجه داده. دو کنوانسیونی که مستقیم مرتبط به فعالیت‌های ارگان تروریستی سپاه پاسداران در تأمین مالی تروریسم و جرایم سازمان یافته فراملی است و در صورت تصویب و تایید توسط رژیم ایران انتقال پول برای شبه نظامیان و مزدوران وابسته به جمهوری اسلامی را بسیار دشوار خواهد کرد. ذوالنوری از عناصر دانه درشت جریانی است که خود را انقلابی می‌داند و معتقد است امریکا بدون توجه به اینکه چه کسی رئیس جمهور آن باشد به دنبال براندازی نظام است. او هر چیزی را به جریان براندازی نسبت می‌دهد. از نگاه او اسماعیل بخشی فعال کارگری برانداز است. وی در آبان سال 98 در سخنانی نسبت به تلاش دشمنان برای براندازی هشدار داده و ادعا کرده دشمنان پوشک بچه را طوری تولید می‌کنند که موجب عقیم سازی شود. ذوالنوری گرچه ذهن پریشان و مالی خولیایی دارد، اما یکی از معتمدین نظام به شمار می رود و مانند علی خامنه‌ای بارها نسبت به جریان نفوذ هشدار داده و میگوید دشمن با برجام دو به دنبال براندازی و استحاله جمهوری اسلامی است. او شاید از معدود اعضای مجلس ملا پاسدارها باشد که سفیران انگلستان و روسیه در تهران برای دیدارش وقت ملاقات میگیرند و به مجلس حکومتی میروند. او به عنوان یک عضو مجلس حکومتی اکنون بیش از هر زمان دیگری در مجلس قدرت دارد، زیرا از یک سو ریاست مهمترین کمیسیون مجلس با اوست و از سوی دیگر اکثریت اعضا از جمله هیئت رئیسه با او همسو هستند و اگرچه اختلافات اندکی با محمد باقر قالیباف رئیس مجلس دارد، اما در نهایت هر دو خود را زیر پرچم ولایت می‌دانند و پرچمدار جریان انقلابی اند. ذوالنوری در یک سال گذشته دست کم 2 بار برای استیضاح حسن روحانی خیز برداشت و امضا جمع کرد، اما خود علی خامنه‌ای ترمزش را کشید و با آن مخالفت کرد. در مورد لغو برجام و خروج از NPT هم هیچ وقت برای تقلاهای وی گوش شنوایی نبود، حتی آن وقت که با لابیگری او و رفقایش 10 بسیجی و حزب اللهی ولایت مدار بعد از نماز جمعه ها یا در راهپیمایی های حکومتی علیه روحانی و برجام بدترین شعارها را سر دادند. او حتی در توییتی خواستار عزل و اعدام حسن روحانی هم شد، اما با تشر خامنه‌ای عقب نشینی و عذرخواهی کرد. سوال اینجاست چرا ذوالنوری که یکی از مهره‌های مورد اطمینان رژیم است و با پشتوانه امنیتی از بانفوذترین چهره‌های آن به شمار می‌رود، حرفها و تلاش‌هایش نزد علی خامنه‌ای تایید نمی‌شود؟ با اعلام پیروزی جو بایدن در انتخابات امریکا توسط رسانه‌ها، امیدها در بین مقامات جمهوری اسلامی برای افزایش احتمال مذاکره با امریکا و کاهش تحریم‌ها بیشتر شد. حتی گزارش شد اسماعیل قاآنی، سرکرده سپاه تروریستی و اهریمنی قدس، به عراق و سوریه سفر کرده و به گروه‌های نیابتی وفادار به رژیم ایران توصیه کرده در شرایطی که ترامپ آخرین روزهایش را در قدرت سپری می‌کند، از اقدامات تحریک‌آمیز خودداری نمایند. به اعتقاد تحلیلگران، ارگان تروریستی سپاه پاسداران به دنبال فراهم کردن شرایط مذاکره با امریکاست. در این میان مسکو چند بار به تهران پیشنهاد مذاکره مستقیم با امریکا را داده. حسین دهقان، وزیر پیشین دفاع رژیم و مشاور خامنه‌ای، به اسوسییتد پرس گفته امریکا و اسرائیل به دنبال 2 چیزند: براندازی یا تسلیم نظام. او به طور تلویحی از این 2 کشور خواسته تا با نظام کار کنند و همچنین گفته که آنها برای مذاکره باید تغییر رویکرد بدهند
و با دادن تضمین امنیتی به دنبال حذف موجودیت نظام نباشد. حسین دهقان از آن دسته از سپاهی هاست که روابط بسیار دوستانه‌ای با روس‌ها دارد. در عین حال مالکشان اصلاح طلب که به شدت تشنه مذاکره با بایدن در صورت پیروزی او هستند، به ذوالنوری حمله کرده و گفتند او از کاسبان تحریم است. در واکنش به آنها، ذوالنوری روز 2 آذر در مجلس ملا پاسدارها به حضرت عباس سوگند خورد که حامی تحریم نیست و مدافع لغو آنهاست. او گفته آقای رئیس جمهوری، به حضرت عباس و به کسی که شما قبول دارید هیچ کسی در مجلس مخالف برداشتن تحریم ها نیست، اما از موضع عزت و افتخار ورود کنید و عزت و اعتبار مردم را از بین نبرید. پیداست نظام نمیخواهد فرصت پیروزی احتمالی بایدن را برای رفع احتمالی تحریم ها از دست بدهد و در چنین شرایطی ذوالنوری و حتی مهره‌های از او پرنفوذتر هم اگر واقعاً امریکا ستیز باشند شانسی برای تاثیرگذاری بر نظر خامنه‌ای ندارند. اما مسئله اینجاست که دونالد ترامپ هنوز شکست را نپذیرفته و خود را پیروز انتخابات می‌داند. این مسئله در انتخابات 3 نوامبر ایالات متحده آنقدر جدی است که ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه در اظهاراتی گفته فعلا قصد تبریک به بایدن را ندارد، زیرا تا پرزیدنت ترامپ و مردم امریکا او را به رسمیت نشناسند رئیس جمهور امریکا نیست. باید گفت که این پیام پوتین به واشنگتن برای تهران ناخواناست. وضعیت فعلی جمهوری اسلامی در منطقه بی‌شباهت به وضعیت آن پیش از توافق اتمی در ژوئیه سال 2015 نیست. علی اکبر هاشمی رفسنجانی، رئیس پیشین مجمع تشخیص مصلحت نظام ملاها، در یک سخنرانی گفته بود ابتکار برجام طرح روحانی نبود و شخص رهبری قبل از انتخابات 99 به فکر افتاد و دولت عمان میانجیگری کرد و مذاکره شروع شد و پس از تحریم ها آقا خودش مذاکره را شروع کرد. علی اکبر ولایتی، مشاور خامنه ای نیز در خرداد سال 95 به صراحت گفت اگر برجام نبود گزینه بعدی جنگ بود. وی تاکید کرد توافق اتمی نظر فرد نبود بلکه تصمیم کل نظام بود. اکنون بار دیگر شبح جنگ بر سر ایران سایه افکنده و خامنه‌ای که با اطمینان میگفت نه جنگ می شود و نه مذاکره می کند باید تصمیم بگیرد، یا مذاکره کند یا احتمالاً مجبور به جنگ خواهد شد. اما اگر فرض بر این باشد که ترامپ تا 2 ماه دیگر کاخ سفید را ترک می کند، در هفته‌های پیش رو فشار بر جمهوری اسلامی را به شدت افزایش خواهد داد. مایک پومپئو به منطقه سفر کرده و از تشکیل ائتلاف عظیم علیه رژیم ایران خبر داده. وی به صراحت گفته جمهوری اسلامی در ایران عامل اصلی بی‌ثباتی در منطقه است و وی با سران اسرائیل و امارات و عربستان دیدار و در همین ارتباط گفتگو کرده. روزنامه تایمز اسرائیل گزارش داده که بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل روز یکشنبه به همراه یوسی کوهن رئیس موساد مخفیانه به عربستان سعودی سفر کردند و با محمد بن سلمان ولیعهد عربستان و مایک پومپئو وزیر خارجه ایالات متحده دیدار کردند. روزنامه ژروزالم پست نیز نوشته رهبران حماس از این دیدار بسیار نگران شدند و آن را خطرناک توصیف کردند. با نگاهی به تحولاتی که در منطقه به سرعت در حال وقوع است، شماری از تحلیلگران میگویند احتمالاً دونالد ترامپ تصمیم گرفته تا پیش از ژانویه تکلیف را با جمهوری اسلامی روشن کند، حتی اگر مجبور به استفاده از گزینه نظامی شود. برخی دیگر میگویند آغاز درگیری‌ها با رژیم ایران در واپسین هفته‌های حضور ترامپ در کاخ سفید میتواند دردسر بزرگی در دامان بایدن بیاندازد که آغازش اگرچه با ترامپ است، اما مرحله دشوار آن برای خاتمه دادن به بحران بر عهده دموکرات‌ها خواهد بود. همچنین تایمز اسرائیل و شبکه 13 تلویزیون اسرائیل گزارش دادند امریکا و اسرائیل برای عملیات پنهانی و افزایش فشارها علیه رژیم ایران در هفته‌های باقی مانده از دولت دونالد ترامپ برنامه ریزی کردند. این رسانه‌ها میگویند موضوع حمله را میتوان از سفر مقامات امریکایی از جمله مشاور امنیت ملی ترامپ و وزیر خارجه او به اسرائیل متوجه شد.
هرچند که رافائل گروسی در مورد اقدام‌های نظامی علیه تأسیسات اتمی ایران هشدار داده، اما خود همین هشدارها نیز می‌تواند نشانه‌ای از احتمال یک درگیری باشد. کاهش نیروهای نظامی امریکا در عراق و افغانستان و استقرار 2 بمب‌افکن B-52 در منطقه و اعلام آمادگی واشنگتن برای همکاری در تأمین امنیت متحدانش در خاورمیانه، به ویژه عربستان سعودی و اسرائیل، و همزمان تصویب استفاده از حریم هوایی عربستان برای پروازهای اسرائیلی هشدار دهنده است. در چنین شرایطی این پرسش بیش از پیش کلیدی می شود: آیا دولت ترامپ و متحدان منطقه‌ای واشنگتن به جمهوری اسلامی فرصت مذاکره با بایدن را خواهند داد؟